سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. داستانی که امروز میخوام براتون تعریف کنم از طرف دوست عزیزمون عذرا خانم به دستمون رسیده. ایشون میگن در زمان نوجوانی که حدود 16-17 سالم بود، خواستگاری داشتم به اسم مصطفی که شرایط خانوادگیشون طوری بود که مصطفی زن، پدر و 2 برادر و یه خواهر ناتنی داشت. زمانی که مصطفی خیلی کوچیک بوده، پدرش اعتیاد پیدا میکنه و مادرش که میبینه دیگه نمیتونه باهاش زندگی کنه، زندگی رو رها میکنه و از اونجا میره سراغ زندگی خودش. پدر مصطفی هم 2 سالی به تنهایی مصطفی رو نگهداری میکنه و بعد از 2 سال با خانمی آشنا میشه و ازدواج میکنه. بعد از ازدواج خانم دومش که شرایطشون رو میبینه خیلی تلاش میکنه و کمکشون میکنه تا ترکشون میدن. بعد از اونم پدر مصطفی دیگه سراغ مواد نمیره و یه زندگی سالمی رو ادامه میده. زمانی که اومدن خواستگاری من، از پدرشون مشخص بود که مرد سالم و زحمتکشیه و حالا اگر اشتباهی هم کرده به خاطر جوانی و نادونی بوده. اون زمان مصطفی دانشجو بود و اوایل دانشجوییش بود و وکالت میخوند. از همون روز اولم تلاش میکرد که خیلی واقعی و رو راست شرایط زندگیشون رو برام توضیح بده. چون میگفت دوست ندارم شرایط زندگیمونو از اطراف بشنوی و یه کلاغ و 40 کلاغ کنن و یه جور دیگه‌ای به تو بگن. پدر من بعد از رفتن مادرم 2 سال بعد ازدواج کرد. مادرم هم ازدواج کرده و حالا بچه دار شده. منم گهگاهی ازش خبر دارم. البته خیلی کم. 1-2 سال یه بار میرم یه سری بهش میزنم و یه خبری ازش میگیرم. خلاصه ما شرایط مصطفی و خانواده‌ش رو یه جورایی قبول کردیم و من ازدواج کردم. ازدواج کردیم ولی خیلی به سختی، چون مصطفی خیلی پولی نداشت و برای عروسی گرفتن و خونه گرفتن مشکل داشتیم. مصطفی هم درس میخوند و هم کار میکرد. پدرش هم که زندگی متوسط رو به پایین داشت که تونست فقط به پسرش یک کم کمک کنه. ما زندگیمون رو شروع کردیم و از خیلی مسائل چشم پوشی میکردیم. حتی طوری بود که مراسم عروسیمونم پدر من گرفت و گفت عیبی نداره، چون شوهر جوونه و دستش تنگه جای دوری نمیره. مصطفی تونست با پولی که کنار گذاشته بود برای ازدواجش فقط یه خونه کوچیک بگیره که بریم فقط سر خونه و زندگیمون. از طلا، از لباس و از هر خریدی که بگین من صرف نظر کردم. نصف روز مصطفی میرفت سر کار و نصف روز درس میخوند. هر طوری که بگید مجبور بودیم ملاحظه کنیم تا مصطفی بتونه راحت درسشو بخونه و ادامه بده. پدر و مادرم هم گهگاهی کمکمون میکردن تا اینکه وقتی دیدم اینطوری فایده ای نداره خودم هم تصمیم گرفتم برم سر کار. به مصطفی گفتم تو کمتر کار کن که بتونی خیلی زودتر درساتو پشت سر بذاری و تموم کنی. گذشت. چند سالی گذشت و منم تمام تلاشم این بود که مصطفی درسش تموم بشه. دلم میخواست شوهرم به آرزوهاش برسه و وضع و اوضاعمون بهتر بشه. همه این سالها با همه سختی‌هاش گذشت و مصطفی بالاخره وکالتش رو گرفت و یه دفتر گرفت و شروع به کار کرد. تقریباً 4 سالی از اون جریان و از گرفتن وکالتش گذشته بود و روز به روز وضع مالیمون داشت بهتر میشد. منم کار میکردم و توی درمونگاه مشغول کار بودم. مصطفی که وضعش بهتر شد خیلی ازم میخواست که دیگه سر کار نرم، ولی من خودم قبول نمیکردم. بهش میگفتم حالا که بچه نداریم، منم اینجا سرم گرمه، هر وقت بچه دار شدیم کارمو میذارم کنار. مصطفی هم دیگه سرش به کار خودش بود و مشغول به کار بود.
تا اینکه گذشت و من فقط تو این فاصله که با هم ازدواج کرده بودیم مادر مصطفی رو فقط شب عروسیمون دیده بودم و دیگه ندیده بودمش. هر موقعم که از مصطفی میپرسیدم میگفت که چند ماه یک بار تلفنی باهاش صحبت میکنم. رفت و آمد زیادی باهاش ندارم. مصطفی همیشه میگفت چون تو بدترین زمان زندگی منو ول کرد و رفت علاقه‌ای بهش ندارم. چند سالی که گذشت تونستیم یه طوری خودمون رو جمع و جور کنیم. یه خونه خوبی خریدیم و اون زمان منم باردار شدم و 2 قلو پسر به دنیا آوردم. زندگیمونم روز به روز پیشرفت میکرد. هم خونه هم یه ماشین خوب خریده بودیم. منم هرچی اون اوایل از خواسته هم چشم پوشی کرده بودم حالا داشتم جبران میکردم و هرچی دلم میخواست میخریدم. مادر مصطفی از اطرافیان شنیده بود که مصطفی وضع مالیش خیلی خوب شده. حالا دیگه تلفناش به مصطفی بیشتر شده بود. حتی گاهی بهش تلفن میکرد که دلم هواتو کرده و بیا میخوام ببینمت. من فهمیده بودم چون اطرافیان بهش گفته بودن که وضع مصطفی خوب شده داره این کارا رو میکنه. ولی باز به مصطفی چیزی نمیگفتم. مصطفیم چون مادرش بود هر موقع تلفن میکرد میرفت بهش یه سری میزد. به منم میگفت بیا. ولی من دلم نمیخواست برم و مصطفی رو تنها میفرستادم. مادر مصطفی از شوهر دومش 5 تا دختر داشت که اون زمان دیگه شوهرش هم فوت کرده بود. هر موقع مصطفی میرفت به مادرش سر بزنه کم کم دیگه حرفای خونهشون رو می آورد و تو خونه دائم در موردشون حرف میزد. میگفت ببین وقتی که میگن هیچ وقت کسی رو قضاوت نکنین شده نقل زندگی مادر من تو این سالها چیز دیگه‌ای در مورد مادرم شنیده بودم. ولی حالا که خودش برام تعریف میکنه کلاً با اون جریان فرق میکنه. اون زمان که مادرم از پدرم جدا شده طفلی تقصیری نداشته. یه جورایی مجبور شده بوده چون وضع و اوضاع مالی خانواده‌ای ضعیف بوده و میدیده پدرم توی این اوضاع افتاده ترسیده وضع پدرم روز به روز بدتر بشه و اونم دیگه نتونه بره خونه پدر و مادرش اینا و اونام راهش ندن. بالاجبار از پدرم جدا شده. تمام این سالها فکر میکردم که چقدر تو زندگیش خوشحاله. ولی حالا میگه من از اولم شوهرم رو دوست نداشتم و فقط به خاطر اینکه جایی داشته باشم ازدواج کردم. حالا مادرم خیلی سختی کشیده. دستشونم تنگه و تو زندگی گیر کرده. وقتی مصطفی این حرفا رو میزد من تو دلم خیلی حرفا برا گفتن داشتم. ولی ترجیح میدادم هیچ حرفی نزنم و مداخله نکنم. تا اینکه یه مدت که گذشت کم کم به منم گیر داد که تو هم باید با من بیایی. هر موقع میرم مادرم میگه چرا خانم تو بچه ها رو نمیاری که ببینمشون. دلم میخواد بچه ها تو ببینم. چند باری منم بچه ها رو برداشتم و همراه مصطفی رفتیم. وقتی که رفتیم یه خونه زندگی خیلی معمولی و ساده داشتن. مادرشم خیلی به مصطفی و بچه ها محبت میکرد و اونا رو بغل میکرد و میبوسید و میگفت خیلی خوشحال میشم که وقتی که میایین. مصطفی دیگه هفته‌ای 2-3 بار میرفت و به مادرش سر میزد. ولی من و بچه ها 1 ماه یا 2 ماه یه بار میرفتیم. 3 تا دختر بزرگش ازدواج کرده بودن و 4 تا دختر دیگه تو خونه داشت. چند روز یه بار مصطفی میگفت برا خواهرم خواستگار اومده. مادرم دستش خالیه و من باید کمکش کنم. خلاصه طوری شده بود که تمام خرج خونه مادرش اینا رو مصطفی میداد. هر چیزی که برا خودمون میگرفت رو باید برا مادر و خواهراشم میگرفت. اوایل خودم هم دلم میسوخت. میگفتم شوهر نداره و 4 تا دختر تو خونه داره. اشکالی نداره. ولی چند وقتی که گذشت دیگه پاشونو فراتر گذاشته بودن. اون زمان خودم اگر برای خودم خریدی چیزی داشتم میگفت وقت ندارم و خودت برو. ولی طوری شده بود که هر کدوم هر چیزی که لازم داشتن مصطفی میرفت و میبردشون و کلی زمان میذاشت تا اون وسیله رو بخرن و پولشون رو میداد و برشون میگردون.
یه روز که دیگه کاسه صبرم لبریز شده بود، وقتی که گفت امروز باید برم و خواهرم میخواد کیف و کفش بخره، گفتم ببین مصطفی، من اوایل حرفی نمیزدم، ولی الان احساس میکنم مادرت داره ازت سوء استفاده میکنه. اون از اوایلش که وقتی دید وضع و اوضاع تو خوب شده اومد سراغت. اینم از الان که اصلا به فکر تو و زندگیت نیست. فقط به فکر زندگی خودشه که رو روال باشه و دختراش آرامش داشته باشن. مصطفی میگفت تو اشتباه میکنی. مادر من تازه برام تعریف کرده که تمام این سالها که با شوهر دومش بوده چه سختیایی کشیده. هم وضع مالی خوبی نداشتن و هم خیلی بد اخلاق بوده و مادرم رو کتک میزده. چقدر سختی کشیده و چقدر از دیدن من غصه میخورده. ساعتها مادرم گریه میکنه و برام تعریف میکنه که چقدر اون سالها دلش برا من تنگ میشده، ولی نمیتونست که تو رو ببینه. مصطفی این حرفا رو میزد که مادرش بهش گفته بود، ولی من سالها قبل از زبون پدر شوهرم شنیده بودم که پدر شوهرم میگفت من اصلا حرفی نداشتم که بیاد بچه‌شو ببینه، ولی خودش خیلی زود از زندگی ما رفت و حتی به بچه‌شم دیگه نیومد سر بزنه. من هیچ اشکالی بهش نمی گرفتم اگر خودش میخواست بیاد و بچه رو ببینه، ولی خودش خیلی بی محبت بود و من و بچه رو رها کرد و رفت. هرچی به مصطفی میگفتم ببین مصطفی، حواست باشه، حداقل یه مبلغی رو براشون در نظر بگیر. اگر بخوای هرچی درآمد داری رو خرج مادر و خواهرات کنی چیزی برای زندگی خودمون باقی نمیمونه. روزهای اول سرشو مینداخت پایین و چیزی نمیگفت تا اینکه یه مدت که گذشت دیگه با هم جر و بحث میکرد. میگفت تو داری منو از خانواده‌ام جدا میکنی. مادرم و دختراش کسی رو ندارن و من باید حامیشون باشم. درست حرفای مادرشو تحویلم میداد که هر موقع که خودمم با مصطفی میرفتم خونشون اینقدر مادرش ماهرانه با کلمات بازی میکرد و صحبت میکرد که هیچ حرفی مصطفی نمیتونست بزنه. اختلافاتمون هر روز داشت بیشتر میشد، چون دیگه 7 روز هفته چند روزش رو خونه مادرش بود و سر راه ماشینش رو پر میکرد و میرفت. حتی زمانی که خواهر اولش ازدواج کرد کل جهیزیه‌ش رو از بهترین مارک مصطفی براش خرید و دیگه هیچ پولی برای خودمون باقی نمونده بود. طوری شده بود که دلم میخواست ماشینمون رو عوض کنیم، میگفت فعلا پولی ندارم که روش بذارم. یا اگر میخواستم وسایل خونمون رو عوض کنیم یا یه چیز بیشتری تهیه کنیم، یه جوری میگفت باید فعلا چند روزی رو تحمل کنی تا پول دستم بیاد و براتون تهیه کنم. یه روز که دیگه خیلی عصبانی شده بودم، وقتی رفتیم که به پدر شوهرم سر بزنیم جریان رو بهش گفتم. پدر شوهرم هم نظر منو داشت. میگفت اون زمان که پسرش بهش احتیاج داشت زندگی رو ول کرد و رفت دنبال زندگی و سرنوشت خودش و اصلا به پسرش سرم نمیزد. حالا که دیده وضع مالیش خوب شده اومده سمتش. اون روز از پدر شوهرم خواستم که یکم با مصطفی حرف بزنه که اونم خواسته منو عملی کرد و یکم باهاش حرف زد. مصطفی چیزی به پدرش نگفت و ما برگشتیم خونه. ولی وقتی که برگشتیم کلی با هم بحث و دعوا کرد که چرا رفتی و به پدرم گفتی؟ حتما تو چیزی گفتی، وگرنه پدر من از کجا متوجه شده که من به مادرم کمک میکنم؟ اصلا یکی نیست بگه به شماها چه ربطی داره. اصلا دلم میخواد، دوست دارم خرجشون کنم. کاری به کارم دیگه نباید داشته باشی. خلاصه اخلاقش روز به روز داشت تغییر میکرد. اوایل احساس میکردم که داره از خونه و زندگی خودمون کم میذاره، ولی وقتی دیدم کم کم اخلاقش هم داره عوض میشه یه جورایی احساس کردم که مادرش باید یه دلخوشی براش فراهم کرده باشه و یه سرگرمی تو اون خونه داشته باشه که اینجوری مصطفی رو سمت خونه مادرش اینا میکشونه. اون زمان من مدتی بود که رفت آمدم و با مادر مصطفی کم کرده بودم. اصلا خونهشون نمی رفتم.
مصطفام اوایلش میگفت بیا با هم بریم به مادرم سر بزنیم، ولی وقتی که دیگه رفت و آمدش بی حساب و کتاب شده بود میگفت هر طوری خودت میخوای بیا، نمیخوای نیا. ولی وقتی که حساسیتم زیاد شد و یه جورایی بهش شک کردم، با یکی از دوستان مشورت کردم که اونم گفت تو فعلا رفت و آمدتو بیشتر کن، ببین چی دستت میاد. شاید حدست درست باشه و یه مسئله‌ای باشه که شوهرتو اینطوری به سمت خونه مادرش کشونده. منم از اون به بعد رفت و آمدم و بیشتر کردم. هر بار که مصطفی میگفت من از سر کار میرم خونه مادرم و بعد میام خونه، سری میگفتم منم میام، بیا دنبال ما، من و بچه هم باهات میاییم. روزای اول تعجب میکرد و میگفت واقعا میخواین بیاین؟ منم میگفتم آره خب ما هم تو خونه تنهاییم، ما میاییم یه سری هم بهشون میزنیم. خلاصه چند باری که رفتم دیدم نه، مادرش مثل همیشه است و هیچ خبری نیست. تا اینکه یه روز مصطفی بهم گفت مادرم یه مهمونی گرفته، اقواممونن که میخوان برای خواهرم بیان خواستگاری و میخوان دور هم باشن. اون روز طبق معمول گفتم اشکالی نداره، منم میام. اونم گفت باشه بیا، ولی اگر دیر شد و به آخر شب کشید هی قور نزنی و بگی بریم ما، چون اینا عادت دارن هر موقع میرن خونه هم مهمونی تا نیمه های شب دور هم هستن و خوشگذرونی میکنن. حالا نیای اوقات همه رو تلخ کنی که زودتر بریم، بچه ها میخوان بخوابن و فردا صبح مدرسه دارن. منم پیش خودم گفتم عیبی نداره، حالا یه شبه، بچه ها یکم هم دیرتر بخوابن چیزی نمیشه، بذار منم میرم ببینم چه خبره، چیزی دستگیرم میشه یا نه. ولی مصطفی اصلا راغب نبود که ما رو با خودش ببره، مدام بهونه پشت بهونه که الان داریم زود میریم، من میخوام چند ساعتی زودتر برم که اگه کاری دارن کمکشون کنم، میخوای من برم 2-3 ساعت دیگه بیام دنبالتون؟ گفتم نه، منم زودتر باهات میام. وقتی که دید هیچ مدله نمیتونه رازیم کنه گفت ببین اگر شبم خواستی به خاطر بچه ها زودتر برگردی عیبی نداره، فقط به خودم بگو، منم سریع میام شما رو میرسونم خونه و خودم برمیگردم که بقیه ناراحت نشن. گفتم باشه، اگه خسته شدیم به شما میگیم که ما رو زودتر برگردونی. من وقتی دیدم مصطفی انقدر حساس شده و دلش نمیخواد که ما رو با خودش ببره، بیشتر شک کردم که حتما باید جریان باشه و خبری باشه. اون روز ما رفتیم و وقتی که اونا آمدن من هنوز فامیل مادر شوهرم رو ندیده بودم. یکم که نشستن و از مهموناشون پذیرایی کردیم دیدم یکی از یاریای مادر شوهرم دختری داره که متعلق است. خیلی دختر زیبایی بود، چشای درشت رنگی و صورت خیلی زیبایی داشت، به قدری زیبا بود که حتی نظر منم که خانم بودم و به خودش جلب کرد. خیلی شیک پوش و آرایش زیادی هم داشت. همونطور که داشتم پذیرایی میکردم اومد پیشم، منم دلم میخواد کمکت کنم، میشه؟ من که بیشتر دقت کردم متوجه شدم که برخورد و رفتارش با مادر شوهر و دختراش خیلی صمیمیه. معلوم بود که خیلی بیشتر از بقیه مهمونا باهاشون رفت و اومد داره. موقع پذیرایی حتی جای تموم وسایلشونو که منم نمیدونستم میدونست. تو هر کابینتی که میرفت هر چیزی که میخواست همونجا بود. همونطور که داشت کمکمون میکرد با همون شوخی میکرد و میخندید. همونطور که با ما شوخی میکرد و شیطنت میکرد متوجه شدم که با شوهر منم رابطه صمیمی داره. اونطور نبود که مثلا دیر به دیر همسر منو دیده باشه یا حتی وسط حرفاش خاطراتی تعریف میکرد که مشخص بود برای زمان خیلی دوری نیست و با هم تعریف میکردن و میخندیدن. من که دلم میخواست اون شب ته ماجرا رو در بیارم به روی خودم نیاوردم و حتی باهاش صمیمی‌ترم شدم. هر طوری بود موقع شام شد و شام رو که خوردن بیشتر مهموناشون رفتن، ولی اون خانم با مادرش موند به بهونه این که میخوایم کمکتون کنیم ظرفا رو بشوریم. یه چند ساعت دیگه هم موندن.
مادر شوهرمم اصرار که شب نرید خونتون، کاری که ندارید، کسی که منتظرتون نیست، امشب و پیش ما بمونید. من اصلا احساس خوبی نداشتم. اعصابم خورد شده بود ولی به روی خودم نمی آوردم. صورتم یه جوری شده بود که کاملا مشخص بود ناراحتم. طوری که حتی شوهرم اومد و گفت چیه؟ خسته شدی؟ اگر خسته شدی آماده شو با بچه ها ببرمت خونه. ما هنوز اینجا کار داریم. تازه وقتی که کارشونم تموم بشه نمیتونن که این موقع شب تنها خودشون برگردن. شاید من مجبور بشم که ببرم برسونمشون. میترسم بچه ها اذیت بشن. ولی گفتم نه، اشکالی نداره. یه شب که بیشتر نیست. به شوهرم اینطوری میگفتم ولی تو دلم آشوب بود. دیگه ساعت 12 شده بود که تازه رفتن تخت نرد آوردن و شروع به بازی کردن. من همینطور نگام به ساعت بود و هیچ حرفی نمی زدم. 1-2 ساعتی بازی کردن. ساعت دیگه از 2 هم گذشته بود. وقتیش که شوهرم دید من همینطور معذب نشستم و بچه هم گیج خوابن، مجبور شد و بلند شد و همراه ما برگشت به خونه. اونام شب همونجا موندن. ما خداحافظی کردیم و برگشتیم. ولی تو مسیر و تو ماشین اصلا باهاش هیچ حرفی نزدم. وقتی رسیدیم خونه و بچه ها رفتن خوابیدن بهش گفتم مصطفی چقدر فامیل شاد و چقدر فامیل خوشگذرونی داری. از این به بعد هر موقع دور هم جمع شدن و مهمونی چیزی گرفتن به منم بگو که منم باهات بیام. اونم گفت آره اینا کلان همین جوری هن. اینقدر مثل تو و زندگی تو خودشونو به در و دیوار نمیزنن و سخت بگیرن. حتما شب باید بچه زود بخوابه و صبح زود اذیت نشه. بعدم شروع کرد به ایرادای از این و از من گرفتن که اخلاق من خیلی بده و منم باید مثل اونا بگو و بخند کنم. منم گفتم باشه. اون شب که رفتم تو اون مهمونی لعنتی و برگشتم دیگه احساس خطر میکردم. خیلی پیش خودم فکر میکردم و صحبتهای اون خانم دائم برام تداعی میشد که چقدر با همسرم و خانواده‌اش صمیمی بود. فکر کردم که تو این چند سال که بد اخلاقی میکردم و یه جورایی خودم و حق به جانب میدونستم که من با از خودگذشتگی این زندگی رو ساخته بودم و چقدر از خودم و خواسته هام زده بودم تا شوهرم به جایی برسه. الان این چند وقت خودم هم ناراحت بودم و به یه زن بد اخلاق تبدیل شده بودم. اینجوری که شوهرم ازم ایراد میگرفت که تو بد اخلاقی میدیدم درسته. من ناخواسته چنین اخلاقی پیدا کرده بودم و دائم به خاطر اینکه فکر میکردم پولاشو داره خرج خانواده‌اش میکنه و زحمتهای من داره به هدر میره پیش خودم فکر میکردم که نباید به این راحتی میدون رو خالی کنم. این زندگی که با از خودگذشتگیم به اینجا رسونده بودم نباید 2 دستی تقدیم به کس دیگه ای میکردم. 2-3 روز با خودم کلنجار رفتم. تصمیم گرفتم پیش مشاور برم و کمک بگیرم. اخلاق شوهرم هم زیر نظر گرفتم که چرا جذب اون خونه شده که فکر کردم تو اون خونه هیچ جذابیتی برای مصطفی نیست. این که من لج می کردم و هر بار به خاطر اینکه کمتر خرج اونا کنه دائم ایراد می گرفتم که این وسیله رو برای خونه می خوام و اون وسیله رو می خوام که اگرم به هم می گفت صبر کن کلی باهاش دعوا می کردم که اگه خواهرت می گفت فلان وسیله رو می خوام سریع آماده می کردی شروع به دعوا کردن می کردیم. خودم به این نتیجه رسیدم که وقتی ما خانم‌ها احساس خطر میکنیم سریع سعی میکنیم که اون خانم رو از چشم همسرمون بندازیم یا بدتر میخوایم بحث و دعوا راه بندازیم که اونم خودمون رو از چشم همسرمون بیشتر میندازه. فکر میکنه اینطوری همسرمون رو به زندگی برمیگردونیم. ولی من با مشورت با روانپزشکم میخواستم تمام اون پل‌هایی رو که طی این مدت پشت سرم خراب کرده بودم و دوباره ترمیم کنم تا ببینم به کجا میرسم.
مثلا شبا تو اون مدت شاممو با بچه ها میخوردم و تا اومدن شوهرم میرفتم میخوابیدم که وقتی که میاد متوجه بشه ناراحتم و ازم سوال کنه که منم جواب بدم به خاطر مادرت اینایی که دارن گولت میزنن ناراحتم. ولی هرگز این اتفاق نمیافتاد. تصمیم گرفتم کم کم اخلاقم رو عوض کنم. به سر و وضعم میرسیدم و شام منتظر میموندم تا همسرم بیاد. بعدم سر میز شام حرفای خوب میزدم و سعی میکردم خودم رو شاد نشون بدم. اصلا هم دیگه از مادرش و دخترها حرفی نمیزدم و سوالی هم ازش نمیکردم. مشاور به هم گفته بود انتظار معجزه نداشته باش که فکر کنی 1-2 هفته که باهاش مهربون باشی کلاً همه چیز عوض میشه. 2-3 سالی تو زندگی تو خراب کردی، حالام چند وقت طول میکشه تا این مسیر دوباره به اولش برگرده. چند روزی که گذشت تولد همسرم شد. رفتم براش کادو خریدم و سورپرایزی بردمش یه رستوران. از همونجام تلفن کردم به مادرش که ما داریم میاییم بهتون سر بزنیم. بعدم کیک و وسایلی که خریده بودم و بردم اونجا و اونا رو هم غافلگیر کردم. خلاصه شب خوب و شاد رو برا همسرم رقم زدم. شوهرم مشخص بود که تعجب کرده که چطور شده که من این همه تغییر کردم. حتی من که انقدر با مادرش اینا مشکل داشتم و مثل کارد و پنیر بودم دارم باهاشون رفت و آمد میکنم و دیگه پشت سرشونم هیچ حرفی نمیزنم. خلاصه سعی میکردم هر طوری که میتونم محیط خونم رو گرمتر کنم. گاهی اوقات حتی میرفتم گل میخریدم و میرفتم سر کارش رو به سر میزدم. یا اینکه دعوتش میکردم که بدون بچه ها با هم بریم کافه و یه قهوه‌ای بخوریم و هرچی اتفاقات و خاطرات شیرینی که از نامزدیمون داشتیم رو برای زنده میکردم. جاهایی رو که تو مدت نامزدیمون با هم میرفتیم میبردمش و خاطرات رو زنده میکردم و هیچ حرفی هم دیگه از خرج و از مادر و خواهراش به میون نمی آوردم. حتی بهش گفتم اگر این دفعه خواستی بری برا خواهرت جهیزیه بخرید به منم بگو، منم شاید بتونم کمکتون کنم. انقدر خودم رو تغییر داده بودم که مصطفی به هم شک کرده بود. میگفت چیه؟ تو اصلا انگاری یه آدم دیگه ای شدی. منم میگفتم نه چیزی نشده. خوب که فکرامو کردم فهمیدم که خب اونا مادر و خواهرات هستن. بالاخره ازت انتظار دارن. تو هم باید کمکشون کنی. خلاصه این شد که مصطفی کم کم و به مرور زمان به هم اطمینان پیدا کرد و با هم مشورت میکرد. مثلا یه روز گفت خواهرم گفته که فلان گاز رو میخوام، ولی وقتی که رفتم قیمتش رو پرسیدم خیلی بالاست. ببین میتونی یه جوری راضیش کنی که یه برند دیگه بخره؟ منم خیلی دوستانه رفتم و باهاش صحبت کردم که بره یه گاز دیگر رو ببینه. بعدم رفتم و به شوهرم گفتم که من خواهرت رو راضی کردم. هر موقع مهمونی خونه مادر شوهرم برگزار می شد یا پارکی بوستانی جایی می رفتن برای تفریح، اون خانومم باهاشون بود. منم باهاش خیلی صمیمی شده بودم و گرم می گرفتم. ولی از اون طرفم حواسم به شوهرم بود که دائم زیر نظرم داره که ببینه چطوری باهاش رفتار می کنم. ولی من خیلی عادی باهاشون برخورد می کردم. من همه این کارا رو میکردم ولی خیلی دلم میخواست که هر طوری شده به شوهرم بتونم ثابت کنم که مادرش خیلی هم دلسوزش نیست و واقعا فقط به خاطر آرامش خودش و دختراش که شوهرمو داره سمت خودش میکشه. اون زمان وقتی که دیگه خیلی رفت و آمد میکردیم باهاشون دیگه خیلی صمیمی شده بودم. یه روز دیدم مادر شوهرم وقتی که ما داشتیم از خونهشون برمیگشتیم خونمون، وقتی که همسرم بهش گفت مادر چی لازم دارین که فردا براتون بگیرم بیارم، یه لیست بلند بالا بهش گفت و بعدش هم گفت قند و شکر. این در صورتی بود که من 2-3 روز قبل که داشتم کابینتاشون رو مرتب میکردم
دیده بودم یه سطل بزرگ قند و یه سطل بزرگ شکر تو کابینتشونه، ولی بازم ترجیح دادم حرفی نزنم و چیزی نگفتم و برگشتیم خونه. فرداش قرار شد با مصطفی بریم و براشون خرید کنیم و ببریم. به هی زنگ زدم و چون میخواستم مطمئن بشم که بازم میگه قند و شکر، ازش پرسیدم مادر جون، ما میخوایم با مصطفی بریم خرید کنیم براتون و بیاریم سر بزنیم. گفتید چی لازم دارید؟ بازم همون لیستی که شب قبل به شوهرم گفته بود رو گفت و بازم گفت قند و شکر. من و مصطفی رفتیم خریدا رو کردیم و رفتیم خونهشون. من که دیگه هر موقع براشون خرید میکردیم و میبردیم خودم میرفتم مرتب میکردم و میچیدم تو کابینت که شوهرم خوشحال بشه. همون موقع از اون فرصت استفاده کردم و رفتم سمت کابینتی که سطل قند و شکر رو دیده بودم. رفتم در کابینت رو باز کردم و سطلا رو گذاشتم بیرون. کیسه قند و شکری رو که خریده بودیم رو گرفتم دستم. به هوای این که به مصطفی بگم کمکم کنه صداش کردم و گفتم مصطفی جان، این کیسه رو بگیر که من در سطل‌ها رو باز کنم و بریزیم داخلش. وقتی که مصطفی اومد کیسه ها رو ازم گرفت، منم در سطل رو باز کردم و به مصطفی گفتم ببین مادرت قند داشته. مصطفی گفت شاید حواسش نبوده. در شکر رو باز کردم و گفتم مصطفی جان، شکرم که داشته. شوهرم یکم تو هم رفت و جلو من خجالت کشید. مادرش رو صدا کرد و گفت مادر، شما که قند و شکر داشتین، اونم این همه. مادرش گفت پسرم، حواسم نبود که اینا رو دارم. من و مصطفی دیگه حرفی نزدیم و برگشتیم خونه. ولی خب من که حسابی حساس شده بودم دیگه حواسم بود و از اون به بعد چندین بار دیگه همین اتفاقات تکرار شد و دیگه مشخص بود که یه طوری میخواد از پسرش زیادی بگیره. همسرم هم که دیده بود من هم با خودش خوب شدم و هم با مادرش، اینا دیگه حرفامون رو قبول میکرد. کم کم طوری شد که دیگه گاهی خودش میومد و با هم درد و دل میکرد که مادرم زنگ زده که فلان چیز تموم شده و بخر و بیار. ولی وقتی که رفتم دیدم دروغ میگه. منم وقتی خودش میگفتم آره عزیزم، منم راستش خیلی از این چیزا توی این مدت ازش دیدم، ولی اینی که حرفی نمیزنم میخوام خودت به این اخلاقش پی ببری. یه روز که داشت از اخلاقای مادرش برام میگفت، اون روز در مورد اون خانم متعلقه‌ای که فامیلش بود برام گفت که هر وقت می اومدن خونه مادرم اینا، من خیلی خوشحال می شدم و از دیدنش کلی ذوق می کردم، چون می دیدم هر جا که اون خانم میره فقط شادی با خودش میبره و بگو بخند میکنه. ولی تو خونه ما فقط دعوا و لج و لجبازیه. بیشتر به خاطر این دلم میخواست برم خونه مادرم اینا که اون خانم رو ببینم. اون روز که شوهرم این حرف زد خیلی خوشحال شدم و فهمیدم زدم به هدف. دیگه همونطور رفتارامو ادامه دادم. وقتی رفتم و به مشاورم گفتم، اونم گفت من که بهت گفتم باید یکم صبر کنی تا درست بشه و نتیجه بگیری. خانمایی که این اتفاق براشون میفته به جای اینکه موضوع رو عوض کنن و بیشتر مهربونی کنن و ببینن خودشون چه کوتاهی کردن، بیشتر کاری میکنن که همسرشون از خونه فراری بشه و بیشتر خانم ها همین کار رو انجام میدن. حالا از اینکه من ترجیح دادم سرگذشتم و تو کانالتون رو برای دوستان عزیزتون به اشتراک بذارم، به خاطر این بود که به خانمای عزیز بگم که اگر خدایی نکرده یه همچین اتفاقی براتون پیش اومد، همون اول کار شروع به بحث و دعوا نکنین و یه جورایی محیط رو مدیریت کنین و زندگی که سالها براش زحمت کشیدین رو دو دستی تقدیم یه خانم دیگه نکنین. من با یکم صبر و تحمل و گرفتن کمک از مشاور تونستم کاری کنم که هم مادر و خواهراش رو شناخت و هم روی اخلاق و رفتار خودم کار کردم.
تونستم اون خانم رو از فکر شوهرم بیرون کنم و روز به روز زندگیمون بهتر بشه. خیلی تشکر میکنم از دوست همراهمون که سرگذشت زندگی خودشون رو برای ما به اشتراک گذاشتن و توصیه‌های خیلی خوبی برای خانم ها داشتن. از شما دوستان عزیزم تشکر میکنم که تا پایان این سرگذشت همراهمون بودین. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنین. دوستان عزیز، اگر شما هم دوست دارید سرگذشت و تجربه زندگی خودتون رو با دوستان به اشتراک بگذارید، لطفاً از زیر همین ویدیو گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. شما رو به خداوند بزرگ می سپارم. خدا یار و نگهدارتون.